خب بعد از استقبال بی‌نظیر شما از ویدیوی 5 ستاره کمیاب تصمیم گرفتم قسمت دوم همین ویدیو رو هم بسازم. 5 ستاره کمیاب قسمت دوم. پیرز ارو مدل A. تو سالهای قبل از جنگ جهانی دوم پیرز ارو به عنوان رولز رویس آمریکایی شناخته میشد. به این دلیل که لوکس‌ترین اتومبیل تولید آمریکا در زمان خودش بود. در واقع تمام رئیس جمهورهای آمریکا پیرز ارو سوار می‌شدند. به غیر از رئیس جمهور آمریکا، ملک عبدالعزیز آل سعود از پادشاهان عربستان هم یکی از مشتریان این خودرو بود. قیمت حدودی پیرز ارو یه چیزی حدود $25,000 بود. دلار اون موقع. ولی یه نسخه از این خودرو بود که حدود $30,000 قیمت داشت. سال 1930 درهای نمایشگاه پیرز ارو در نیویورک به روی مردم باز شد تا محصولی رو ببینن که تا اون موقع ندیده بودن. گرونترین خودروی تولید آمریکا، یه لیموزین زیبای سفید رنگ با یراقالات و تزیینات طلایی. نکته‌ای که خیلی بیشتر به چشم میومد علامت یک تاج جواهر نشان بود روی درهای دو طرف خودرو. یک هفته بعد این خودرو سوار کشتی شد تا به تهران برسه و مورد استفاده رضا شاه قرار بگیره. در واقع رضا شاه برای مراسم‌های رسمی یه خودروی خاص می‌خواست و اینجوری شد که دربار با مراجعه به نمایندگی شرکت پیرز ارو در تهران سفارش چنین خودرویی رو داد. سال 1938 شرکت پیرز ارو منحل میشه و اسناد زیادی از این خودرو و خودروهای دیگه باقی نمونده. ولی تو همون مدارک باقی مونده یه سری خصوصیات در مورد این خودرو ذکر شده. آبطلاکاری کلیه یراقالات برنزی مانند دستگیره‌ها، قاب پنجره‌ها، قاب چراغ‌ها و سپرها. تودوزی از ابریشم سفید شامپاینی اعلی، کفپوش پشمی مرغوب روسی. وقتی خودرو به تهران رسید رنگش رو از سفید به سرمه‌ای تغییر دادن که گفته میشه به دستور رضا شاه. به علاوه تو نسخه رونمایی شده در نیویورک رکاب خودرو ساده بوده و لاستیک زاپاس روی رکاب جانمایی نشده بود، ولی تو نسخه مورد استفاده در ایران لاستیک زاپاس روی رکاب قرار گرفت. احتمالاً این رکاب بعدها در ایران با رکاب یک دستگاه پیرز اروی دیگه عوض شد. رضا شاه 11 سال پس از اینکه این خودرو به تهران رسید از سلطنت کناره‌گیری کرد، اما این خودرو بعدها مورد استفاده محمد رضا شاه هم قرار گرفت. اشتوتس بلک هاوک. سال 1968 یه بانکدار نیویورکی به نام جیمز اودانل یه خودروسازی قدیمی و پر افتخار رو بازسازی میکنه. اشتوتس موتور کامپنی با همکاری ویرجیل اکسنر طراح بازنشسته کرایسلر مدل بلک هاوک دوباره زنده میشه. طرح اصلی اکسنر المان‌های خاصی داشت. قرارگیری لاستیک زاپاس روی در صندوق عقب، جلو پنجره کرومی مشبک برآمده و چراغ‌های جلوی مستقل از بدنه. نمونه اولیه این نسل از بلاک هاوک توسط شرکت جیاد در ایتالیا با هزینه بیش از $300,000 ساخته شد. یعنی با پول امروز یه چیزی حدود $2,000,000. این نسل بر اساس پلتفرم و موتورهای جنرال موتورز ساخته شد. البته موتورهای متنوعی از جنرال موتورز و حتی فورد روی این خودرو کار گذاشته شد. در زمان تولید به صورت تخمینی یه چیزی حدود 500 تا 600 بلاک هاوک فروخته شد. جدا از موتور 8 سیلندر و گیربکس اتومات 3 سرعته، امکانات این اتومبیل در زمان خودش شاهکار بوده. یک پلاک طلا که اسم مالک اولیه ماشین روش نوشته میشد و روی داشبورد ساخته شده از چوب افرا یا گردو نصب میشد. چرم کانلی که پوشش صندلی‌ها و داشبورد بود. نوشته‌های دکمه‌ها و گیج‌ها که به 2 زبان ایتالیایی و انگلیسی نوشته میشد. کفپوش‌های ساخته شده از پشم اعلا یا پوست راسو. فندک و کابینت مشروب در عقب خودرو. کنترل اتوماتیک چراغ‌های جلو از طریق سنسور تشخیص نور محیط. سیستم تهویه مطبوع اتوماتیک، سانروف برقی، سیستم کروز کنترل، قفل مرکزی، دزدگیر و چندین آپشن دیگه که واقعا اطلاعاتی ازشون ندارم. مدل‌های اولیه این خودرو به همراه لاستیک‌های 17 اینچی رام فلت عرضه شد که بعدها گفتن ایمن نیست. در سال 1976 شرکت اشتوتس لیست خریداران این خودرو رو منتشر کرد.
از افراد مشهوری که این خودرو رو خریداری کردن میشه از الویس پریسلی، جانی کش، جری لوئیس، محمد علی کری، التون جان، پال مککارتی و آل پاچینو نام برد. اما بزرگترین طرفدار این خودرو کسی نبود جز محمد رضا پهلوی، شاه ایران. شاه ایران 12 دستگاه اشروت بلک هاک رو خریداری کرد و ما تنها به یکی از این 12 دستگاه دسترسی داشتیم و از سرنوشت 11 دستگاه دیگه اطلاعی نیست. نکته دیگه‌ای که توی این لیست خریداران باید بهش توجه بشه اینه که زیر اسم تمامی این افراد شغل یا منبع درآمدی آنها بیان شده. زیر اسم محمد رضا پهلوی تنها یک کلمه نوشته شده: نفت. پورشه 934. این ماشین یکی از پرحاشیه ترین خودروهای این موزه است، ولی بذارید از قبل‌تر شروع کنیم. تو سالهای 1970 پورشه به عنوان یک برند مسابقه‌ای شناخته می‌شد. بعد از برد مسابقات لمانس در سالهای 1970 و 1971 خودروسازی اشتوتگارت پورشه مترادف بود با ریسینگ. این شد که شرکت مشغول ساخت خودروهایی برای مسابقه دهنده‌های خصوصی شد. یکی از تولیداتشون 934 بود، ساخته شده بر اساس 911 توربو با کد بدنه 930 که به طور خاص برای مسابقات گروه 4 ساخته شده بود. در اصل برای تبدیل 930 به 934 پورشه سنگ تمام گذاشت. موتور بیروح 260 اسپی تخت رو برداشت، یه موتور 2.9 لیتری رو جایگزین کرد که 480 اسب بخار تولید میکرد. سال 1975 ترمزهاش رو از مدل 917 برداشت و تا جایی که تونستن وزنش رو کم کردن. توی قوانین گروه 4 اومده که اتومبیل‌ها حداقل باید 1090 کیلوگرم وزن داشته باشن و پورشه 934 حتی با میله‌های محافظ داخل ماشین وزنش اونقدر پایین بود که لازم شد برای رسیدن به 1090 کیلو کیسه های ماسه داخل ماشین کار بذارن. با این شرایط 934 به شدت خوش‌دست بود و بسیار سریع. در نهایت پورشه 31 دستگاه از این مدل فروخت. سال 1976 تیم مکس موریتز شاسی شماره 930 670 0168 رو خرید و به رنگ یاگر مایستر رنگش میکنه و با این رنگ فقط 2 مسابقه میده. در سال بعدش هم مسابقاتی شرکت میکنه اما با رنگ متفاوت، احتمالاً سبز یا شاید هم سفید. در سال 1978 شخصی به نام هرو پولان این خودرو رو میخره یا اجاره میکنه و دوباره به رنگ نارنجی یاگرمایستر رنگش میکنه تا تو مسابقات لمانس شرکت کنه. بماند که تو دور 167م گیربکس به مشکل میخوره و از دور مسابقه خارج میشه. بماند که چند روز بعد ماشین به مکس موریتز برمیگرده و اونها هم میفروشنش. سال 1356 شخصی به نام فیروز سید انصاری این خودرو رو میخره. فیروز سید انصاری پسر سفیر ایران در ایتالیا بود و به همین واسطه چند تا از خودروهای ایتالیایی شاه هم از جمله میورا رو وارد ایران کرد. چند دستگاه فراری، 2 دستگاه پورشه و چند تا BMW هم جز موارد وارداتی بوده. از جمله این پورشه. این خودرو وقتی وارد ایران شد با توجه به پیشینه‌اش به عنوان خودروی مسابقه‌ای آقای انصاری مورد استفاده قرار گرفت. در قدم اول رنگ خودرو به مشکی تغییر کرد و روی بدنه نوشته شد FS انصاری. بعد از شرکت در مسابقات و بردن چندین عنوان در ایران، اینجای داستان دیگه همه میدونن. این خودرو با همون رنگ مشکی تا قبل از بازگشایی موزه نگهداری میشد، اما با بازگشایی اخیر موزه رنگ بدنه به رنگ نارنجی قرمز عجیبی تبدیل میشه. دیگه نه از یاگرمایستر خبری است و نه از FS انصاری. نکته مهم اینه که احتمالاً این خودرو با افتخارترین و پرکارکردترین خودروی این مجموعه است. مرسدس بنز 600. سری 600 مرسدس که با بدنه W100 ساخته شد مدل فوق لوکس محصولات مرسدس بنز حساب میشه که در سالهای 1963 تا 1981 تولید شد. این مدل پدر بزرگ برند میباخ مرسدس بنز حساب میشه.
در طول سالهای تولید مجموعاً 2677 دستگاه از این اتومبیل تولید شد که 2190 دستگاه مدل‌های 4 بودن، بهشون میگفتن سالون، 304 دستگاه مدل پولمان، 124 دستگاه مدل 6 پولمان و 59 دستگاه هم مدل کالسکه‌ای. به طور کلی این مدل 2 فرم بدنه داشت. بدنه شاسی کوتاه که همون مدل‌های 4 یا به اصطلاح سالن بوده و بدنه با شاسی کشیده که شامل مدل‌های لیموزین و کالسکه‌ای میشه. مدل کالسکه‌ای هم اینجوری بوده که سقف قسمت صندلی عقب خودرو در مدل‌های لیموزین به صورت کروک بوده و باز می‌شده. نوآوری خاصی که توی این مدل صورت میگیره استفاده از یک سیستم هیدرولیک پیشرفته و پیچیده برای کنترل بخش‌های مختلف خودرو بوده. شیشه بالابرها، صندلی‌ها، سانروف، در صندوق عقب و سیستم بستن در خودرو همش با سیستم هیدرولیک انجام میشه. یکی از دلایلش این بوده که موتور الکتریکی در اون سالها به اندازه‌ای نبوده که بشه توی درهای خودرو جا بشه. پس با چند تا شلنگ متصل به پمپ هیدرولیک خودرو رو میتونستن کنترل کنن. از مالکین سرشناس این خودرو میشه به کوکو چنل، دیوید بویی، الیزابت تیلور، الویس پریسلی، جک نیکلسون، جرمی کلارکسون و جی لنو اشاره کرد. علاوه بر سلبریتی ها، سیاستمداران زیادی این خودرو رو خریدن. از دنگ ژیاوپینگ گرفته تا حسنی مبارک، کیم جونگ اون تا سلطان خالد عربستان، از پابلو اسکوبار تا پاپ، از برلوسکونی تا شاه ایران محمد رضا شاه. تو دربار ایران 3 دستگاه از این مدل کالسکه‌ای موجود بود و 18 دستگاه از مدل‌های دیگه که در اختیار گارد شاهنشاهی بوده. جی لنو یه خاطره جالب از این خودرو تعریف میکنه که بامزه است. میتونیم با هم دیگه اینو گوش کنیم. You know, the fun thing about this car, as I said, all the dictators had this, all of them. And I was driving this car once up the street here, and I see a white-haired man, about 75, 80. I believe he was Iranian. In fact, I know he was Iranian. And when they pulled up next to me, he went, ah! He goes, you scared the crap out of me. I thought you were the Shah. I thought you were a Savak agent tracking me down. Then he started laughing. And he thought that was so funny. He thought I was a Savak agent for the Shah driving around. As soon as he saw this car, he just scared him to death. So that... لامبورگینی میورا. صحبت در مورد داستان شکل‌گیری یه افسانه یه مقدار سخته. من نمیتونم یه افسانه رو بنویسم. در مورد این افسانه کلمات کافی نیست. اینکه بگیم موتور V12 چیه، شاسی و پروتوتایپ چجوری ساخته شده، طراحی بدنه کارکیه، افسانه رو اینا تعریف نمی‌کنه. ولی میشه داستان‌هایی که برای افسانه‌ها اتفاق میفته رو تعریف کرد. شاسی شماره 3303. این شاسی 101مین میورای تولیدی بود و چون مشتری خاصی داشت یه سری ویژگی‌های خاص هم داشت. رنگش به انتخاب مشتری تو مایه‌های قرمز و سفید بود. بیانکو روسو. همچنین شخصی سازی‌های بدنه شامل سپر جلویی کرومی و قاب پنجره‌های کرومی هم روی ماشین صورت گرفت. 9 فوریه 1968 شاسی شماره 3303 به ویلا سوورتا واقع در سموریس سوئیس رسید و تحویل این مشتری خاص شد. محمد رضا پهلوی شاه ایران و این میورا اولین میورای شاه بود. طبق نوشته سایت سوپرکار نوستالژیا، شاه ایران یکی از پولدارترین آدم‌های جهان بوده که ثروتش از بابت وجود منابع زیرزمینی در ایران بود. به همین دلیل تونسته یک گنجینه ارزشمند از اتومبیل‌های خاص مثل لامبورگینی، فراری، مازراتی، پورشه به همراه تعدادی زیادی رولز رویس، بنتلی و مرسدس جمع کنه. شاسی 3303 در سوئیس باقی موند و به ناوگان خودروهای سلطنتی وارد نشد. در انقلاب سال 1357 هم که تمامی خودروها به مالکیت بنیاد مستضعفان درآمد، این خودرو نجات پیدا کرد. چند سال بعد این خودرو با مالکیت علیرضا پهلوی فرزند محمد رضا شاه در لندن ظاهر شد و تا سال 2010 در اختیار علیرضا پهلوی بود. میورای دیگه‌ای که در اختیار شاه قرار داشت شاسی شماره 4934 بود. این 4مین میورای شاه بود و اولین میورا با تریم SVJ یا سوپر ولوچه جوتا. در واقع این مدل یه مدل سوپر ولوچه بود که رنگ بدنه آبی متالیک داشت با توزیع‌های سفید. ولی بعد از تبدیل شدن به سوپر ولوچه جوتا رنگ بدنه به قرمز متالیک تغییر کرد. مثل بقیه SVJ ها موتور تقویت شد، سیستم اگزوز مستقیم استفاده شد و بدنه اصلاح شد و سیستم تعلیق هم ارتقا یافت. سرویس اطلاعاتی ایران احتمالاً همون ساواک قبل از تحویل این خودرو رو مورد بازبینی قرار داده.
شاه میخواست این خودرو هم در اقامتگاه زمستانیش یعنی ویلا سوورتا تحویل داده بشه. به همین دلیل خودرو با لاستیک‌های زمستانی میخدار تحویل داده شد. این خودرو در دسامبر 1971 ارسال شد و ظاهراً شاه قبل از اینکه این خودرو رو به ایران بفرسته فقط یه بار در سوئیس اون رو رونده. هرچند مثل خیلی دیگه از خریداش خیلی زود علاقه‌اش رو به این ماشین از دست داد. این ماشین بعد از انقلاب تا سال 1995 توی ایران میمونه و در اون سال به همراه چند ماشین دیگه به یه تاجر اماراتی فروخته میشه. سال 1997 این خودرو در حرجی بروکس در ژنو به مبلغ 497,500 دلار با پیمایش خیلی کم به بازیگر هالیوود نیکولاس کیج فروخته میشه. در سال 2004 میورای مشهور به یک تاجر انگلیسی فروخته میشه و در زمان فروش کمتر از 500 کیلومتر کارکرد داشته. توی متن گفتیم شاه 4 دستگاه میورا داشت. 4 دستگاه میورا با تریم‌های مختلف و داستان 2 تاش رو گفتیم، ولی 2 تای دیگه کجاست؟ در زمان شاه 2 تا لامبورگینی دیگه هم توی ایران بود. البته واقعا نمیدونیم مالکیتش برای کی بوده. یکیش تریم اسفی سرمه‌ای رنگ که میگن متعلق بوده به برادرزاده شاه که به ایتالیا میره و اون یکی یه مدل اس بوده که سفید رنگ بوده و میگن متعلق بوده به دختر شاه که تو موزه قرار داره. خب این ویدیو هم تموم شد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنون میشم برای حمایت بیشتر از این محتواها این ویدیو رو لایک کنید و به دوستانتون هم بفرستید. یه سری ویدیوهای دیگه و توضیحات بیشتر و منابع دیگه هم توی توضیحات قرار میدم و اگه دوست دارید در مورد این خودروها بیشتر بدونید میتونید به اونها هم سر بزنید. ممنون که نگاه کردید. ممنون که همراه هم بودید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.